پرزیدنت جمهوری تاجیکستان، اساسگذاری صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت محترم امام علی رحمان. سلامت باشید. یک جهان تشکر. سلامت باشید. هموطنان عزیز، حاضرین ارجمند، امسال روز وحدت ملی در عرفه جشن مقدس و فرخنده 25مین سالگرد استقلالیت دولتی که مهمترین دستاورد تاریخی نوین ملت شهردوست و فرهنگ سالار ما محسوب می‌یابد، در مرکز ولایت مختار کوهستان بدخشان آشیان بلند مردم سرفراز تاجیک برگزار شده ایستاده است. در این روز مبارک تمام مردم شریف تاجیکستان و ساکنان ولایت مختار کوهستان بدخشان، کل هموطنان برون مرزی و همه شما حاضرین ارجمند را بار دیگر تبریک میگویم و به خاندان کل ساکنان کشور محبوبمان سعادت و خوشبختی و برای تاجیکستان عزیزمان آرامی و آبادی و وحدت ملی جاودانی آرزو می نمایم. امروز با قناعتمندی و افتخار اظهار می دارم که هنوز از آغاز صاحب استقلالی تمام تلاش و پیکار ما در جاده بنیاد دولتداری ملی و تحکیم پایه‌های استقلالیت با همین مطلب و مقصد عالی، یعنی تأمین وحدت و همدیگرفهمی مردم تاجیکستان اساس یافته. درک یگانگی سرنوشت تاریخی و حفظ اصالت ملی و فرهنگی
در مرکز فعالیت ما قرار داشت. درستی موقع گیری استوار ما را گذشته ایام به خوبی ثابت نمود. راه بنیاد دولت دموکراتی، حقوق بنیاد دنیوی و تشکل جامعه شهروندی در تاجیکستان که ما با آن استوارانه پیشرفت ایستاده ایم، واقعاً دلیل برجسته پیروزی، وحدت، همدیگر فهمی، تحملگرایی، یگانگی خلق و حاکمیت سیاسی محسوب می یابد. این دستاورد نادر حالا به حیث جزء ترکیبی سنت تحملگرایی در پیشرفت حیات سیاسی، اقتصادی و اجتماعی و فرهنگی کشورمان نقش بزرگ دارد. ملت سربلند ما خود در یاد دارد که دولت تازه استقلال ما در آغاز سالهای 90 عصر گذشته به گرداب جنگی تحمیلی شهروندی گرفتار شده، تمام ساحه‌های اقتصاد ملی فلج گردید و دولت را بحران عمیق سیاسی فرا گرفت. چنین وضع پرفاجعه خطر زوال دولت و پراکندگی ملت را پیش آورده بود. ولی خوشبختانه با تکیه به سبقهای تاریخ و خیرد مردمی فرهنگ سالار تاجیک به ما میسر شد که در مدت کوتاه پیش راه نزاع دهشتناک داخل را گیریم، برای انتخاب نظام دولتداری معاصر و رشد مملکت زمینه مساعد فراهم آوریم. مردم صاحب معرفت و صلحجوی ما تحت پرچم وحدت و یگانگی ملت با هم آمده، وحدت ملی را همچون شرطی اساسی پیشرفت جامعه پذیرفتند و برای حفظ و تحکیم این ارزش گرانبها تا به امروز با کمال غیرت و متانت عزم و تلاش کرده ایستادند. خاطر نشان باید ساخت که برای نائل شدن به چنین دستاورد تقدیرساز اجلاسه 16 شورای عالی نقش مؤثر بازیده، زمینه‌های پایداری فراهم آوردن راهی من بعده رشد حیات خلقمان را معین نمود. مردم تاجیکستان روشن درک نمودند که تنها در فضای صلح و وحدت ملی و توسط زحمت وطن دوستانه می توان دولت تازه استقلال خیش را به مملکت آباد و پیشرفته مبدل گردانید و برای نسل‌های آینده یک کشوری واقعاً مترقی و متمدن را به میراث گذاشت. وحدت ملی و تجربه صلح آفرینی تاجیکان از جمله سبق‌های بسا ارزشمند است که هم در داخل کشور و هم در سطح جهانی مورد قبول و آموزش قرار گرفت. از این رو وحدت ملی در تاریخ نوین دولتداری ملت تاجیک بازیافتی ارزشمندترین می باشد، زیرا آن برای عملی گردیدن آرمان‌های خلقمان که با قلب پر از امید انتظار صلح و آرامی و دوستی و همدیگر فهمی بودند زمینه واقعی گذاشت. بنابراین وحدت ملی را بی‌شبهه میتوان همچون ثمره تلاش‌های خرد و بزرگی وطن عزیزمان معنی داد کرد و محض به همین خاطر هر یک ما وظیفه داریم که آن را مثل گهورک چشم حفظ و نگهداری نماییم. هموطنان عزیز، غایه وحدت ملی در یک مرحله تقدیرسازی تاریخی همچون عامل نیرومند اتحاد جامعه ما خدمت بزرگ و پرارزش را انجام داد و امروز وقتی آن رسید است که آموزش وحدت ملی به صفت عنصر محوری خودشناسی و تفکر ملی همه جانبه تحقیق و ترغیب کرده شد. در این زمینه ما باید در شعور نسل‌های امروز آینده غایه‌های سعادت بخش رسیدن به قدر استقلالیت و سبق‌های صلح و وحدت را توسط برنامه‌های فراگیر در بین مردم، علاخصوص نسل جوان کشور
بیش از پیش ترغیب و تشویق نماییم و این اقدام را پیوسته وسعت بخشیم. تقاضای زمان نیز همین است که کنسپسیای وحدت ملی چون قسمی ترکیبی و توانبخشی تفکر ملی اعتراف گردیده، هر یک شهروند کشور به قدر این نعمت متحدساز جامعه رسد و آن را گرامی دارد. با این مقصد ضرور می شمارم که یکم، مفهوم صلح و وحدت به عنوان جزء ترکیبی تفکر ملی می‌باشد باید همچون وسیله مهمترین حمایه منفعت‌های ملی و دولتی همه جانبه به کار گرفته شود. زیرا در زمان پرتضاد امروزه مسئله حفظ منفعت‌های ملی اهمیت خاص کسب کرده. تنها انسان دارای تفکر ملی قادر است که برای حمایه زبان دولتی، فرهنگ ملی و دیگر ارزش‌های ملی و عمومی بشری با اراده قوی تلاش ورزد. دوم، مقام محوری پیدا کردن صلح و ثبات و وحدت و یگانگی در ترکیب تفکر ملی برای رشد مملکت راهی وسیع‌تر باز نموده، پایه‌های اقتصاد ملی و رشد کشور را همه جانبه تقویت می‌بخشد. سوم، تحکیم ارکان دولت، رشد فرهنگ و وسعت خودآگاهی شخص و جامعه با تفکر ملی ارتباط مستقیم داشته در تشکل انسان‌های بیدار و آگاه و وطن پرور و ملت دوست نقش وسیله مقتدر می‌باشد. در جاده رسیدن به این هدف‌های عالی ما را ضرور است که دستاوردهای دوران استقلالیتمان را درست و همه جانبه تحلیل نماییم و به رویدادهای تاریخی زمان معاصر بهای واقعی دهیم. زیرا حادثه‌های مرکب دنیای معاصر گواهی روشنی آنند که ضدیت‌های قدرت‌های جهانی تا رفع اوج گرفته، ظهورات دهشت‌انگیز تروریسم و اکستریمیسم دینی و سیاسی بیش از پیش وسعت پیدا می‌کنند و در منطقه و کشورهای علاهده خطری به وجود آمدن نزاع‌های نو پیدا شده ایستاده است. تاجیکستان همچون سوبیکت کامل حقوقی مناسبت‌های بین المللی از این روندهای خطرناک در کنار بودن نمی‌تواند و بنابراین ما باید کوشش نماییم که با تقویت بخشیدن پایه‌های دولتی صاحب اختیارمان منفعت‌های ملی و دولتی خود را با هوشیاری و صداقت حفظ کنیم. از این لحاظ تمام ساختار و مقامات دولتی از جمله مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت‌ها و شهرنایه‌ها، خدمتچیان دولتی، فعالان و اهل ضیا، شخصان روزگار دیده و آبرومند و عموما هر یک فردی با ننگ و ناموس ملت وظیفه دارند که برای تحکیم وحدت و همدیگر فهمی و ترغیب فرهنگ ملی تدبیرهای ضروری اندیشیده برای گرفتن پیش راه بیگانه پرستی و تقلید به فرهنگ بیگانه، پنه‌شوی هر گونه ظهورات و مفکوره نامطلوب و مبارزه بر ضد افراطگرایی از همه امکانیت و واسطه ها استفاده نماید. همدیاران عزیز، از برکت صاحب استقلالی و به شرافت صلح و ثبات کامل حکومت مملکت بر رشد و پیشرفت تمام شهرنایه‌های کشور خصوصا منطقه‌های درست کوهستان اعتبار اولی درجه داده. برای بنیاد کارخانه‌های صنعتی، انکشاف انفراستراکچور نقلیاتی و کمیونیکاسیونی و اجتماعی، همچنین تامین اهالی با جای کار دائمی تمام تدبیرهای ضروری را عملی کرده ایستاده است. با این مقصد ما جهت ترقیات ولایت مختار کوهستان بدخشان منتظم چاره‌جویی کرده در این سمت همه ذخیره‌های موجوده را صفحه‌بر کرده ایم. با طفیل استقلالیت و وحدت ملی و غمخواری و دستگیری‌های حکومت مملکت سیمای شهر نایه‌های ولایت مختار کوهستان بدخشان کاملا تغییر یافته. سطح زندگی و شرایط روزگار مردم آن نسبت به چند سال پیش به مراتب بهتر شده است. حالا تمام انشاءات ضروری این منطقه دوردست دیارمان به کلی نوسازی شده. برای باز هم آباد و زیبا و خرم و سرسبز گردیدن شهر نایه آن زمینه استوار گذاشته شده است. همین طور ما در مدت نچندان زیاد
امکانیت پیدا نمودیم که این مکان بیشتاسای کشورمان را آباد گردانیده، جهت فراهم آوردن شرایط ارزنده زندگی، کارهای سازندگی را در شهر نایهای ولایت متحصل ادامه دهیم. سال گذشته با سبب آفت طبیعی دهه‌ای بر سه ناحیه شغنان پر از بین رفته، ساکنان آن در برابر خانه و در از تمام اشیاء روزگار و منبع درآمد محروم شدند. با عزم و اراده مردم شریف تاجیکستان پیش از همه و تشبث ساکنان شهر نایهای گوناگون مملکت، مردمی با ننگ و ناموس ولایت مختار کوهستان بدخشان، ساختار و مقامات دولتی و صاحبکاران و شخصان سخاوت پیشه در مدت کوتاه منزل‌های نوی استقامتی بنیاد گردیده، ساکنان ضرر دیده با تمام شرایط و اشیاء روزگار تأمین کرده شدند. چنین یارمندی‌های بشردوستانه به نایهای ونج و روشان و دروازه ولایت نیز سر وقت رسانیده، خانه و منزل ساکنان در مدت کوتاه‌تری ساخته به استفاده داده شد. امروزها کارهای ساختمانی منزل‌های استقامتی برای اهالی ضرر دیده دهاتی برتنگ ناحیه روشان با سرعت ادامه دارد. با قدرت وحدت ملی، ثمره اتحاد مردم نکسریشت تاجیک را در این روزهای سخت واقعا احساس نمودیم و شکرانه از دوران استقلالیت می نماییم که آن به خلق شرفمند تاجیک نیرو و توان، صبر و تحمل و همت جوانمردانه عطا کرده است که در لحظه های دشوار و مرکب باز هم متحدتر شده دست به دست همدیگر می دهند و برای ثبات استوار و آرامی وطنمان صاف دلانه اهلانه زحمت می کشند. من با بزرگی و توانایی و همت خلق عزیزم افتخار می نمایم و به همه آنهایی که در چنین عملهای خیر دست سخاوت کشاده و ضرر دیدگان مدد می رسانند اظهار سپاس می نمایم. این دست جمعی و وحدت و سرجمعی مردم برای آیندگان مکتب بزرگ آدمگری و سخاوت پیشگی انسان دوستی به شمار می رود. حکومت مملکت می بد نیست عملی نمودن همه چاره‌های ضروری را برای رشد و ترقیات ولایت مختار کوهستان بدخشان آباد و زیبا گردانیدن این گوشه وطن عزیزمان توسط عملی سازی برنامه‌های زیادی دولتی و صاحبی ادامه بدهند. سالهای نزدیک در ولایت تطبیق ده‌ها لایحه دولتی سرمایه‌گذاری نو با مبلغ عمومی صدها میلیون سامانی برای تجدید راه‌ها، بنیاد نیروگاه‌ها و تجدید شبکه‌های آبرسانی به نقشه گرفته شده است که بی‌شبهه باعثی باز هم بهتر گردیدن نیکو احوالی ساکنان ولایت مختار کوهستان بدخشان خواهد شد. حاضرین ارجمند، امروز از فیض و برکت استقلالیت صاحب‌اختیاری و وحدت ملی مردم ما در شعارهای رشد استوار با اعتماد کامل و امروز فردای وطن عزیزمان قدم میزنند. سطح زندگی، معرفت و جهانبینی و خودشناسی و غرور ملی ما پیوسته تکامل یافته نظریه و عملیه دولتداری تاجیکستان آزاد و دموکراتی در جهان معاصر اعتراف شده مقام و منزلت شایسته خود را پیدا نموده است که باعث افتخار همه ما می باشد. بنابراین هر یک فرد خودآگاه مملکت را ضرور است که در روی وطن دوستی و وطن پروری و رسیدن با قدر استقلالیت تربیت کردن نورسان و جوانان یعنی نسل‌های را که آینده دولت و ملت تأمین امنیت و ثبات و آبادی و پیشرفت وطن در دست آنهاست وظیفه خود شمارد. جوانان ما فرزندان استقلالیت می باشند زیرا آنها در کنار استقلالیت و همراه با آزادی و صاحب اختیاری وطنمان به کمال رسیدند. اعتماد کامل دارم که با دستگیری مردم شریف و همت بلند کشورمان ما همه گونه مشکلات روزگارمان را برطرف میکنیم، نیت‌های نیکی آغاز کرده‌مان را عملی میگردانیم و برای ساکنان مملکت زندگی باز هم بهتر و شایسته را تأمین مینماییم. باور دارم که متحدی و یگانگی
همچون سرچشمه بخت و اقبال ملت تاجیک و پیشرفت دولت ملی ما مقدس و بیگزند و همیشه پایدار و استوار میمانند و ما را در راه تطبیق نقشه و هدفهای تقدیر ساز حکومت مملکت غیرت و الهام تازه می باشند. خصوصا امسال که استقلالت و آزادی تاجیکستان محبوب ما 25 ساله می شود، هر یکی ما وظیفه داریم که به خاطر این وطن عزیز، این مرز و بوم مقدس، پایداری و آزادی و صاحب اختیاری و آبادی و آرامی آن دوچند زحمت کشیم و آبروی آن را در بین جامعه جهان باز هم تحکیم و تقویت بخشیم. یعنی تمام کوشش و غیرت ما و هر روزی فعالیت کاری کل فرزندان وطن دوست و باننگ ناموس ملت به نام استقلال به خاطر تحکیم پایه‌های دولتداری و تقویت اقتدار اقتصادی کشوری عزیزمان تاجیکستان سفربر کرده شود. در این لحظه های ایدانه با عرض سپاس به خرد و بزرگ مردم ولایت برای استقبال گرم و صمیمی بار دیگر روز وحدت ملی و جشن مقدس و بزرگی در پیش ایستاده 25مین سالگرد دولت تاجیکستان را به خلق عزیزمان کل ساکنان سربلند ولایت مختار کوهستان بدخشان و هموطنان برون مرزیمان تبریک گفته آرزومندم که این جشن‌های تاریخی راه دولت و ملت ما را به سوی آینده آباد و آرام و آسوده همیشه روشن نگاه دارند و اتحاد جامعه ما را به زوال و جاودان گرداند. بگذار استقلال و آزادی و وحدت ملت تاجیک ابداً پاینده باشد و در قلب هر یک فردی وطن دوست آتش مهر و همفکری را فروزان نگاه دارد. زنده و جاوید باد صاحب استقلالی و صاحب اختیاری و وحدت ملی مردم سربلند تاجیکستان. جشن مبارک باشد هموطنان عزیز. برادران و خواهران، دولت و ملت، هستی هر یکی ما و شما در خطر است. اگر به تأخیر به هم نآییم و همدست و همدل نشویم، تاریخ، اجداد بزرگ و نسل‌های آینده این سرزمین جفا کشیده ما را نمی بخشند. به پیش برادر به جنگ نآید اگر باشدش نام و ننگ. پیشی برادر به جنگ نآید اگر باشدش نام و ننگ. پیشی برادر به جنگ نآید اگر باشدش نام و ننگ. و پیشی برادر به جنگ
نوید خبر عید مبارک باشد. عید در دامن خورشید مبارک باشد. بوستانی برفتار آمده یا ملک در صورتی مردم به گفتار آمده صاحبان یک نظر در روی ها زبان نگار گر به جان مدینت خریدار آمده است خاصه این ساعت که گفتی گل و گلزار آمده است این تویی یا سرو بوستانی برافکار آمده است یا ملک در صورتی مردم به گفتار آمده است پری کس خلق پنهان بود چند روزگار باز میبینم که در عالم پدیدار آمده
گر تو این کاری نظر در آفرینش میکنی، باز میگویم که در عالم پدیدار آمده است. خاصه این ساعت که گفتی گل به گلزار آمده است. این تویی یا سر بوستانی بر رفتار آمده است، یا ملک در صورتی مردم به گفتار آمده است. چرا زیبای تو رشکی بوتانی غازری هرچه وصفت میکنم در حسن از آن زیباتری. چرا زیبای تو رشکی بوتانی غازری، هرچه وصفت میکنم در حسن از آن زیباتری. از می تماشا کرده ای آهنگ سرا کرده ای، یه جان و دلی ما برده ای، این است رسمی دلبری. چرا زیبای تو رشکی بوتانی غازری، هرچه وصفت میکنم در حسن از آن زیباتری. خسرو غریب است و گدا افتاده در شهری شما، هر شاید که از باری خدا سوی غریبان بنگری. چرا زیبای تو رشکی بوتانی غازری، هرچه وصفت میکنم در حسن از آن زیباتری. یارب چی یار داره، یارب چی یار داره، شیرین شکار داره، یارب چی یار داره، در سینه غزنه ایمون، یارب چی یار داره، صد مرزار داره، یارب چی یار داره، خورشید چون برآمد، یارب چی یار داره، گفتم چی زرد رویی، یارب چی یار داره، گفتا بسوزد این دل، یارب چی یار داره، گر اختیار داره، یارب چی یار داره. مرغ بخت از تو مرغ بخت از تو، همش آناییده، مرغ بخت از تو، از حسن تو منور، مرغ بخت از تو، پیوسته خاناییده، مرغ بخت از تو، تارور و باب و تنبور، مرغ بخت از تو، در عشق تو کنم چون، مرغ بخت از تو، در عشق گشتم مشهور، مرغ بخت از تو، خانم تراناییده، مرغ بخت از تو، این که توبه بشکست، مرغ بخت از تو، بگرفته تار برده، مرغ بخت از تو، جان تو را کند مست، مرغ بخت از تو، از خوش فسانیده، مرغ بخت از تو، از خوش فسانیده، مرغ بخت از تو. ای وطن مرز نام آوران، سرزمین همه شب بهار، در دفاع تو ایستاده ایم، همچو کوساری تو استوار، پرچمی آفتابت بسر
باید بکف سوی فردای تو می رویم صلح و وحدت مرا هدف تاج ما تخت ما تاجیکستان خانه بخت ما تاجیکستان خانه بخت ما تاجیکستان تاج ما تخت ما تاجیکستان خانه بخت ما تاجیکستان خانه بخت ما تاجیکستان از نیاکان صاحب خیرات با وطن مهر دستور ماست شمع فضل بزرگان تو در رهی آرزو نور ماست بامی تو بامی دنیا بود بانی امن این عالمه در دلی ماست درد بشر وارثی بر حقی آدمه تاج ما تخت ما تاجیکستان خانه بخت ما تاجیکستان خانه بخت ما تاجیکستان تاج ما تخت ما تاجیکستان خانه بخت ما تاجیکستان خانه بخت ما تاجیکستان زاده آرمانی تویم ای وطن مادری مهربان عهد مهرت به جان بستیم یک تن و یک دل و یک زبان مصدری آب و نور ای وطن مهد شعر و شعور ای وطن افتخار و سرور ای وطن به شکست و صبر ای وطن تاج ما تخت ما تاجیکستان خانه بخت ما تاجیکستان خانه بخت ما تاجیکستان تاج ما تخت ما تاجیکستان خانه بخت ما تاجیکستان خانه بخت ما تاجیکستان تاجیکستان صلح نوری دیده های مادر است خنده هر طفلی نیک و اختر است صلح همچون جان به جسم کشور است صلح بر فردای رخشان رهبر است
شادی طفل و مادر در آستان مبارک، در آستان مبارک. پرواز شادی کفتر در آسمان مبارک، در آسمان مبارک. دل صاف ملک دیرین دریافت بخت شیرین، در آسمان صافش رنگین کمان مبارک، رنگین کمان مبارک. اینها ز سینه ها رفت، شادی به هر سرا رفت. ای خاندان تبریک، ای خاندان مبارک، ای خاندان مبارک. تختی بلندی وحدت تبریک تاجیکستان، تاجیکیانی درین ای تاجیکان مبارک. صد گل روز آمد، صد شوقی بوس آمد، صد شوقی بوس آمد. ای به خزان گل دل این بوستان مبارک، این بوستان مبارک. رحمان چو یار خلق است، پر نور نار خلق است، در دفتر زمانه این داستان مبارک، این داستان مبارک. تختی بلندی وحدت تبریک تاجیکستان، تاجیکیانی درین ای تاجیکان مبارک، ای تاجیکان مبارک. تختی بلندی وحدت تبریک تاجیکستان، تاجیکیانی درین ای تاجیکان مبارک، ای تاجیکان مبارک. این داستان مبارک، این داستان مبارک. ای تاجیکان مبارک.
هوا میکنه. زلفانش شانه کردی مرا دیوانا، با قلبم خانه کردی بسد بهانا. من عاشقی تو هستم ماه یگانا، دل به دلت ببستم نکن بهانا. زلفانش شانه کردی مرا دیوانا، با قلبم خانه کردی بسد بهانا. من عاشقی تو هستم ماه یگانا، دل به دلت ببستم نکن بهانا. چرا بهانه کردی مرا دیوانه کردی؟ چشمی سیاه و روی بی غباره، نبود از دلم صبر و قراره. گر به سراغ من شب بیایی، لبانم روی لبهایت گذاره. گر به سراغ من شب بیایی، لبانم روی لبهایت گذاره. زلفانش شانه کردی مرا دیوانا، با قلبم خانه کردی بسد بهانا. من عاشقی تو هستم ماه یگانا، دل به دلت ببستم نکن بهانا. چرا بهانه کردی مرا دیوانه کردی؟ خود از دامان تو نگیرم، بدامی چشم تو عمر اسیرم. درد و غمی جدایی ها و هجرم، به هنگامی جوانی کرده پیرم. درد و غمی جدایی ها و هجرم، به هنگامی جوانی کرده پیرم. زلفانش شانه کردی مرا دیوانا، با قلبم خانه کردی بسد بهانا. من عاشقی تو هستم ماه یگانا، دل به دلت ببستم نکن بهانا. چرا بهانه کردی مرا دیوانه کردی؟ چرا بهانه کردی مرا دیوانه کردی؟ مرد خدا خدا نگه دارد باد. مرد خدا ای نور و صفا، ای نور و صفا خدا نگه دارد باد. مرد خدا ای نور و صفا، ای نور و صفا خدا نگه دارد باد. مرد خدا سرا چونو سرا آمده ای، در کون سرا چونو سرا آمده ای. نو نو به سرا خدا نگاه دارد باد. مرد خدا ای نور و صفا، نو نو به سرا خدا نگاه دارد باد. ای مرد خدا ای نور و صفا.
خود وحدت ما از تو روان شون دریای چشمه ما خدا مددگارت باده ای مرد خدا خدا نگه دارد باد مرد خدا ای نور و صفا خدا نگه دارد باد مرد خدا ای نور و صفا خدا نگه دارد باد مرد خدا ای نور و صفا ای مرد خدا ای نور و صفا ای مرد خدا ای نور و صفا رفته بود از دست استقلال تاجیک، همچنان اقبال تاجیک. قهرمان امام علی پیشوا باز آوردش به ما، اوست پیک و بانی اقبال ما. رمز وحدت، رمز استقلال ما. وحدت بلند اقبال ماست، بنیاد استقلال ماست. بر اوج بخت و آرزو زور و توان آبال ماست. فردای خوش اقبال را زیبا و روشن فال ماست. ماهی سراپا مهر ما، پر مهر و پر محصال ماست. فردای خوش اقبال را زیبا و روشن فال ماست. ماهی سراپا مهر ما، پر مهر و پر محصال ماست. آینده استقلال ماست. وحدت بلند اقبال ماست. آینده استقلال ماست. وحدت بلند اقبال ماست. یک روح بخشی عمر ما، هر دم بهی حال ماست. بر روی زیبایی وطن زیبنده جفتی خال ماست. فردای خوش اقبال را زیبا و روشن فال ماست. ماهی سراپا مهر ما، پر مهر و پر محصال ماست. فردای خوش اقبال را زیبا و روشن فال ماست. ماهی سراپا مهر ما، پر مهر و پر محصال ماست. آینده استقلال ماست. وحدت بلند اقبال ماست. آینده استقلال ماست. وحدت بلند اقبال ماست. استقلال ماست. وحدت بلند اقبال ماست.
ملکی یا بشری گفت که هر دو. گفتم ملکی یا بشری گفت که هر دو. گلی نمکی یا شکری گفت که هر دو. گفت که هر دو. گلی نمکی یا شکری گفت که هر دو. گفت که هر دو. دختر تاجی چه خوشنمایی در عالمی حسن گنج نهانی در عالمی جان روی روانی چه خوشنمایی
نازنین ناز که نی ناز که ای نازنین ناز که چرخ بزن رقص کن ای نازنین ناز که چرخ بزن رقص کن ای نازنین ناز که نی ناز که ای ناز گل ناز که نی ناز که ای ناز گل ناز که خوش قد و ابرو کمان ای بوت باریک میان یار زرفشانی لال و لبانت شکر یارک دلجوی من دخترکی ساری دلبر شیرین من بیا با پهلوی من یارک خطلانی بیا بشین در برم ای گل ماروی من لال بدخشانی ناز که نی ناز که ای نازنین ناز که چرخ بزن رقص کن ای نازنین ناز که چرخ بزن رقص کن ای نازنین ناز که مامیر غته بختا زرزه مامیر غته خبای خبر مامیر غته آسمان خدرزه مامیر غته هایوف قبوله ناز که نی ناز که ای نازنین ناز که نی ناز که ای نازنین ناز که چرخ بزن رقص کن ای نازنین ناز که چرخ بزن رقص کن ای نازنین ناز که دختر غربی و دیده گرمی دختر سعودی چه مهربانی دختر مشجار دختر عینی دختر درواز دختر ونجی زبی جهانی ناز که نی ناز که ای نازنین ناز که نی ناز که ای نازنین ناز که چرخ بزن رقص کن ای نازنین ناز که چرخ بزن رقص کن ای نازنین ناز که نی ناز که ای ناز گل ناز که نی ناز که ای ناز گل ناز که کتابی وحدت خانه با مقصد انتخابی وحدت پیشوای ملت عالی تبار ما ای آفتاب کشوری دایم بهار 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 ما دایم بهار ما جان جوان خود به خطر ها گذاشتی تا گلشن شبان
مقصد رسیده در زیر پرچمی تو بودن افتخار ما در زیر پرچمی تو بودن افتخار ما در زیر پرچمی تو بودن افتخار ما ای افتخار ما میزه بدر تجلی و میزه بدر غرور بین سواره های جهان شه سوار ما این سال و سال دیگر و بر از هزار سال با پیشوای خیش بودن شد شعار ما با پیشوای خیش بودن شد شعار ما شد شعار ما شد شعار ما شد شعار ما آبادگران این وطن ماییم بنیادگران این وطن ماییم با جان و دلی جوان و پر الهام ایجادگران این وطن ماییم هم دسته و هم پایی خوشباد مبارک باد این گونه دلارایی خوشباد مبارک باد این گونه دلارایی خوشباد مبارک باد هستم بی کوهستان بیرون شده ایجاد اندیشه دنیای خوشباد مبارک باد هستم بی کوهستان بیرون شده ایجاد اندیشه دنیای خوشباد مبارک باد آوای دلی ما را بشنید همه دنیا هم راز و هم آوای خوشباد مبارک باد آوای دلی ما را بشنید همه دنیا هم راز و هم آوای خوشباد مبارک این ملک گل افشارا این خلق دل افشارا گل بزم و دل آسایی خوشباد مبارک باد این ملک گل افشارا این خلق دل افشارا گل بزم و دل آسایی خوشباد مبارک باد بر سروری سازنده بر رهبری پاینده این زور و توانایی خوشباد مبارک باد بر سروری سازنده بر رهبری پاینده این زور و توانایی خوشباد مبارک باد خوشباد مبارک باد خوشباد مبارک ای دل سیدی شکاری بی صبر و قراری ای دل خانه خرابی هم سخته کبابی ای دل سیدی شکاری بی صبر و قراری ای دل خانه خرابی هم سخته کبابی ای صندل باری باری ایامی بهاری صندل باری باری ایامی بهاری یک جفتکی بلبله در شاخی اناری ای
یکی بلبله در شاخی اناره ای دل سیدی شکاره به صبر و قراره ای دل خانه خرابه هم سخته کبابه ای دل سیدی شکاره به صبر و قراره ای دل خانه خرابه هم سخته کبابه ای بلبلی شوریده از درد چی نالانی از چیز در آوازد آهنگی پریشانی در سینه چی غم داری از رنجی که بداری یا مثل منی عاشق از عشق پشیمانی ای بلبلی شوریده از درد چی نالانی از چیز در آوازد آهنگی پریشانی از عشق چی حاصل شده بلبلی غم کشته یک بیشه رسوایی سرسانی و سرسانی ای بلبلی شوریده از درد چی نالانی از چیز در آوازد آهنگی پریشانی گر در سر این سودا دل قیمتی دنیا شد افسوس در این غوغا دل رفت به ارزانی ای بلبلی شوریده از درد چی نالانی از چیز در آوازد آهنگی پریشانی بلبل همدلی اون شیل باز کنه اون شیل باز کنه مایمین قاری مرا کلک سخن ساز کنه کلک سخن ساز کنه عشق را پیش من آره که پر بکشایم عشق را پیش من آره که پر بکشایم ورق شعری مرا شهپری پرواز کنه شهپری پرواز کنه ورق شعری مرا شهپری پرواز کنه شهپری پرواز کنه شهپری پرواز کنه سینه تنگی مرا وادی کلاب کنه خانه عشق مرا درگهی درواز کنه سینه تنگی مرا وادی کلاب کنه خانه عشق مرا درگهی درواز کنه بزر افشان سرم اختری رشتان پاشد بزر افشان سرم اختری رشتان پاشد وخش را در نگهم وخش را در نگهم آینه پرداز کنه وخش را در نگهم آینه پرداز کنه سینه تنگی مرا وادی کلاب کنه خانه عشق مرا درگه درواز کنه خانه عشق
عشق مرا درگهی درواز کنه سری سنگین مرا پله پا میکنه گونه سردی مرا لاله شیراز کنه سری سنگین مرا پله پا میکنه گونه سردی مرا لاله شیراز کنه از حسار دل من از حسار دل من روزن حق بکشاید از دل کعبه عشقم به خدا راز کنه بلبل همدلیم غنچه لب باز کنه غنچه لب باز کنه نایم قاری مرا کلک سخن ساز کنه کلک سخن ساز کنه عشق را پیش من آره که پر بکشایم عشق را پیش من آره که پر بکشایم ورق شعر مرا شهپری پرواز کنه شهپری پرواز کنه ورق شعر مرا شهپری پرواز کنه شهپری پرواز کنه شهپری پرواز کنه شهپری پرواز کنه بر تشنه
گل سجید ببری روی تو، دو گل سجید ببری روی تو، سه گل سجید ببری روی تو، چهار گل سجید ببری روی تو. یا گل سجید ببری روی تو، مرا کشتن چین و ابروی تو. یا گل سجید ببری روی تو، مرا کشتن چین و ابروی تو. خوری سیاغت مرا دیوانه کرد، خوری سیاغت مرا دیوانه کرد. خلقی جهان از خریداری تو، خلقی جهان از خریداری تو. گل سجید ببری روی تو، دو گل سجید ببری روی تو، سه گل سجید ببری روی تو، چهار گل سجید ببری روی تو. دو گل سجید ببری روی تو، اسمایی تر در خمی ابروی تو. سرخی رخسارت گفتن کم است، خلقی جهان گشت گرفتاری تو، خلقی جهان گشت گرفتاری تو. گل سجید ببری روی تو، دو گل سجید ببری روی تو، سه گل سجید ببری روی تو، چهار گل سجید ببری روی تو. گلی سجید ببری تو، سه و چهار عشقی تو کرده است مرا بیقرار. در غمکات گریه کنم زار زار، من شدم مفتون از کرداری تو، من شدم مفتون از کرداری تو. یا گل سجید ببری روی تو، دو گل سجید ببری روی تو، سه گل سجید ببری روی تو، چهار گل سجید ببری روی تو، سه گل سجید ببری روی تو، چهار گل سجید ببری روی تو. کرد بر سیم کهن اثبات یک باری دیگر، شود از سروری عاقل همه ویران آباد. کرد امام علی رحمان چو زی جان آبادش، خلق نامید ورا از جان رحمان آباد. شهر دلجوی بدخشانی رحمان آباد، زاده وحدت و ایمانی رحمان آباد، زاده وحدت و ایمانی رحمان آباد. رسید از گوشه این ملک، رسید از بدون، بگیرم دستی دستانی رحمان آباد. رسید از گوشه این ملک، رسید از بدون، بگیرم دستی دستانی رحمان آباد. همدل از گردی خورشید نباشد مثلا، گرمی تاقی خندانی رحمان آباد، گرمی تاقی خندانی رحمان آباد. میوزد تا محبت میش
همدلی افراختیم، قدر خیشو همه بیشناختیم. بهر بنیاد دیاری چو بهشت، از دل و جان همه پرداختیم. پیشوا پیش رهی ما وا کرد، تاجیکستان نوین ساختیم. شانه با همه، شانه صلح و دوستی، خانه ماست در جهان، خانه صلح و دوستی. شانه به شانه پاره ننگ و نجات همدیگر، سینه به سینه چشمه مهر و نشاط همدیگر. شانه به شانه پاره ننگ و نجات همدیگر، سینه به سینه چشمه مهر و نشاط همدیگر. شکوه همت ننگ دیاری هم شوه، دستی به دست داده بهر دفاع همدیگر، با دل و جان ستاده بهر دفاع همدیگر. صلح و دوستی کتفی به کتف هم سفر، بهر نجات این زمین پرچمی عدل در کفه. باره صلح و دوستی باره ننگ و آرماست، صلح و سعادت جهان در همه جا شعار ماست. باره صلح و دوستی باره ننگ و آرماست، صلح و سعادت جهان در همه جا شعار ماست. شان و ننگی ماست در سری باز بعد از این، حلمت و شان و ننگی ماست در سری باز بعد از این. شانه به شانه پاره شان و مداری هم شوه، مرز شکوه و همت و ننگ دیاری هم شوه. شانه به شانه پاره شان و مداری هم شوه، مرز شکوه و همت و ننگ دیاری هم شوه. آزاد کشوری من حسن
مهر زیاد با مهر زیاد بام جهان آمده با مهر زیاد از ملک حصار از ملک حصار شادمان آمده فرخنده و شاد شکرانه این وحدت و این استیقان شکرانه این وحدت و این استیقان بر خانه دوست بر خانه دوست مهمان آمده از کوی مراد با مهر زیاد با مهر زیاد بام جهان آمده فرخنده و شاد یارم به کنار آمد چون باغ و بهار آمد با کاکلی تو بایش گل بسته به هر جایش از ملک حصار آمد آمدش کردم آمدش کردم خوش آمدی ای دختر ای نازنین ای دلبر خوش آمدی ای دختر ای نازنین ای دلبر بالای حصار سحر تو را می دیدم جانه چون باغ انار مگر تو را می دیدم این عمر عزیز من فدای تو شود جانه یک شب به کنار اگر تو را می دیدم یاره یارم به کنار آمد چون با بهار آمد آمدش کردم تاجیکستان وطنم ای وطنم ای وطنم نقش تو در دل و در صورت و در جان و تنم تاجیکستان وطنم ای وطنم ای وطنم نقش تو در دل و در صورت و در جان و تنم بستر و بالینم از سبز و سنگی تو کنم بستر و بالینم از سبز و سنگی تو کنم زی خس و خار تو دوزم وطنم پیرهنم تاجیکستان وطنم ای وطنم ای وطنم تاجیکستان وطنم ای وطنم ای وطنم نقش تو در دل و در صورت و در جان و تنم بقای ملت است ملت بقای دولت است هر جا که وحدت از یقین آنجا مثالی جنت است هر جا که وحدت از یقین آنجا مثالی جنت است جاوید و فیروز مبارک باشد دوستان جشنی دل افروز مبارک باشد دولتی جاوید و فیروز مبارک باشد گویم وطن مبارک استقلالت آمال دلی ماست همه آمالت هر لحظه سمایی به غبارت خواهم تا بنده بود ستاره اقبالت دوستان جشنی دل افروز مبارک باشد دولتی جاوید و فیروز مبارک باشد دوستان جشنی دل افروز مبارک باشد دولتی جاوید و فیروز مبارک باشد
جاویدان دارد وطن. سروری صاحب کرانی جاویدان دارد وطن. عالم از هر رو شکوهش اختریستان می شود. گویا در شد شیحه چون شمسی تابان می شود. افتخاری جمله اهلی تاجیکستان می شود. چشم سارانی زلالی جاویدان دارد وطن. صلح و وحدت در دیاری تاجیکان پاینده باد. ملتی تاجیک دایم سربلند و زنده باد. تاجیکان پاینده باد، سربلند و زنده باد. از ما حسی
نکوفان مبارک باشد، بخت و اقبال مبارک باشد، بخت و اقبال مبارک باشد. این نکوفان مبارک باشد، بخت و اقبال مبارک باشد، بخت و اقبال مبارک باشد. صلح سازنده بود پاینده، صلح سازنده بود پاینده، خلق خوشحال مبارک باشد، خلق خوشحال مبارک باشد، خلق خوشحال مبارک باشد، خلق خوشحال مبارک باشد، خلق خوشحال مبارک باشد. ای دوستان بیایید تبریک شاد ما را، تبریک می نماییم از درد دل شما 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 را. جای شما عزیزان بالای دیده ما، جای شما عزیزان بالای دیده ما، حسن شما منور بنموده این سرا را، حسن شما منور بنموده این سرا را، حسن شما منور بنموده این سرا را، حسن شما منور بنموده این سرا را. در کوی مهربانی یاران قدم گذارید، در کوی مهربانی یاران قدم گذارید، دیدارتان چه خورشید باشد به ما زیارا، دیدارتان چه خورشید باشد به ما زیارا، دیدارتان چه خورشید باشد به ما زیارا، دیدارتان چه خورشید باشد به ما زیارا. از صحبت دلارا شادی شود و چندان، از صحبت دلارا شادی شود و چندان، دل در درون سینه میپرورد وفا را، دل در درون سینه میپرورد وفا را. ای دوستان بیایید درد شاد ما را، تبریک می نماییم از درد دل شما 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 را. زندگی شیرین بشود بر امیاران، بختاور و رنگین بشود مثل باران، بختاور و رنگین بشود مثل باران، هر لحظه پاکش بشود قطره باران، شادی بفزاید بدلی پاک هزاران. ما بام جهانیم خورشید مکانیم، ما بام جهانیم خورشید مکانیم، شکر ایوانیم جاوید بمانیم، جاوید بمانیم تا عالم و تا آدم و تا کون و مکان است،
خورشید به سما بر سر ما شعله فشان است، خورشید به سما بر سر ما شعله فشان است. در روی زمین زندگی چون جوی روان است، ترمیم جهان مقصد بنیادگران است. بنیاد نماییم، آباد نماییم، بنیاد نماییم، آباد نماییم، با بی‌نوی داریم ایجاد نماییم، ایجاد نماییم. فردا چو جام طلبت تازگی ما، پاکیزگی باطن آزادگی ما، پاکیزگی باطن آزادگی ما، تا که بشود باز نکو زندگی ما، یا بشود شهرت و پایندگی ما. چون رد خروشیم، چون برق بجوشیم، چون رد خروشیم، چون برق بجوشیم، چون برق بلرزیم، هر فرد ساسانم به یادو عالی سامانم، تاجیکستانم یادگاری آن همه آزادگان، آبادکارانم، تاجیکستانم ریشم در قعر تاریخ است و سر بر اوج دورانم، تاجیکستانم کشوری سازنده بنیادکارانم، تاجیکستانم قبلم نیکیست عمره، مذهبم آدمگری، در راه ایمانم، تاجیکستانم وحدت خلق است و عزم و نظم امروزی منو فردای رخشانم، تاجیکستانم عزم عالی این بود، از عالی رحمانم، تاجیکستانم، تاجیکستانم، تاجیکستانم. این گلبن زیبا از نام اساسگذاری صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت جناب عالی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان به اهل هنر اهدا می گردد. وطنان عزیز، حاضرین محترم،
من پیش از همه میخواستم منتداری خود را، منتداری همه حاضرین محترم را به اهل صنعت، فرهنگ، تهیه‌گران و پیش از همه به تمام نورسان و جوانان اشتراک کنندگان این محفل باشکوه بیان نمایم و احسن به شما. احسن. شما در یک مهلت خیلی کوتاه خیلی اذیت کشیدید. من امروز شاهد بودم شما در یک مهلت کوتاه تمامی عنعنه های ملی مردمان کل منطقه های مملکت را در اینجا نمایش دادید و با سطح بلند اجرا کردید. من احسن میگویم، مخصوصا نورسان. انا این است وحدت ملی تاجیکان، انا این است وحدت، صلح، پایداری، پیشرفت دولت صاحب استقلال تاجیکستان. احسن به شما. من از همه حاضرین تماشابینان امروزه خواهش میکنم که به خاطر زحمت های آنهایی که این محفل باشکوه را برای ما شما پیشکش کردن، یک قرصک آسمان کف احسن یک جهان تشکر. به همه مشکلات نگاه نکرده اینقدر زحمت کشیدید، اینقدر با ذوق بلند. من به شما آفرین میگویم. خوشبخت باشید. یک جهان منتداری و تشکری من. دوستان عزیز، قریب 3 ماه بشود من با مردم بننگ و ناموس و مهمان دوست ولایت مختار کوهستان بدخشان مراجعت کردم. میگویم احسن به شما که بیش از 3 ماه است که